با سلام ها و درود های گرم به شما بینندگان عزیز برنامه گفتگو با تغییر روزبه و محمد رضا شاریونی هستیم و نگاهی میکنیم به صحنه سیاسی ایران در آستانه انتخابات ریاست جمهوری امت اسلامی و جانشینی رئیسی در دوره‌ای که در واقع دو هفته طولانی مباحثات و فعالیت های انتخاباتی ریاست جمهوری اسلامی آن چیز که ماند و آن چیز که در واقع در این فعالیت های انتخاباتی و در این دوره در صحنه های رسانه‌ای و رادیو تلویزیون و میتینگ ها و تریبون های خیابانی طرح شد و آن چیز که بود هدف ها و مسائل آن رو دنبال می کنیم. در این حال در آستانه این انتخابات که فردا برگزار خواهد شد اکنون معلوم شد که دو نفر از کاندیداها قاضی‌زاده و زاکانی به نفع کاندیداهای اصولگرا جلیلی و قالیباف کنار رفتند و همچنان صحنه برای جلیلی، قالیباف، پزشکیان و پور محمدی باقی است. در این زمانه صحبت میکنیم که چگونه است هدفهای حکومت اسلامی از این دور چه بود و چه انتظارات و چشماندازهایی در مقابل ما گشوده شد. درود در شما تغییر روزبه گرام. من هم همینطور به خودت و شالگونی عزیز و بینندگان و شنوندگان گرامی درود میفرستم. از انتخابات 1403 به عنوان بازگشت مردگان صحبت میکنن، دوره‌ای که به اصطلاح میخواد حضور مردم در انتخابات پر کردن خشاب نیروهای مسلح باشه و خشاب حکومت اسلامی، حکومتی که در واقع آبانهای خونین و پیماهای خونین و هواپیمای اوکراینی، دههای خونین و تابستانهای خونین و سرکوب خونین خیزش جینا رو در واقع در مقابل ما میگذاره و امروز میبینیم که کمپین انتخاباتی مسعود پزشکیان و قالیباف و دیگران چگونه وارد شدند و این کمپین های انتخاباتی چه چیزی رو میخوان برای ما برمان بیارن. بسیارانی میگن که این کمپین های انتخاباتی بازگشت مردگانی بود که جنبش زن زندگی آزادی رو خواستن به خاک بسپارند و همان قاعده کنونی سرکوب های دی 96 و آبان 98 و اعتراضات مردمی رو سامان بدن و اینجا تنها یک در واقع مردم رو هزینه ادامه بقای خود میدونن. شما چگونه میبینید این کارزارها رو خصوصا در فردایی که میخواد این نمایش به طور واقعی صورت بگیره؟ آیا به دور دوم این ارزیابی ها پس آیا به دور دوم و کارزارهای طولانی تری خواهد انجامید؟ خب این دفعه مشخص بود که حاکمیت یک نوع از بالا گیومه به اصطلاح در گیومه روزنه گوشه‌ای هم بکنه و یه ترکیبی از کاندیداهایی که پنج به اضافه یک مثلا معروف شد چیدمانش رو از شورای نگهبان به هر حال غیرعادی بود که یک نفر از کاندید و نامزدهای اصلاح طلبان که اونم از خود خاتمی و اون گرایش های دوم خردادی اونا رو جز کاندیدای خودشون کرده بودن از این گذر دباخانه عبور کرد، در حالی که مثلا تیپای مثل لاریجانی و نمیدونم جهانگیری و بسیار بسیار دیگه که خیلی بلرمتر و نرمتر و سابقه دارن، مطمئنتر هم از نظر گذشته هاشون، خدماتی که به نظام و سیستم کردن اونا همه رد شدن. البته از اصولگرایان هم یه دل آورده بودن زیاد که اونا رد کردن که فضا رو آماده کنن برای همین که ترکیب این خاص رو در بیارن. این ترکیب هم
در صحبت‌های قبلی هم شده، شامل دو تا پلن، پلن آ و پلن بی. پلن آ در درون خودشونه که چینش کرده بودن گرایش های مختلف اصولگرایان، بخشن هم پوششی که در یه ترکیب 5-1 ایجاد کرده بودن. ولی اون بر ما با یک نفر که انتخاب کردن الان بهتر شاید روشن بشه، یعنی اگر آگاهانه کرده باشن خب زیاد منطقی به نظر نمیاد. اینه که این گزینش باعث شد که در اون سو یک دستی به وجود بیاد کاملا، یعنی همه طیف های اصلاح طلبان، اعتدالیون، اصولگرایان میانه رو، همه تیپ دیگه هیچ وقت نمیدونستن زیر پرچم و نشده بودن قبلا دعواها و اختلافات، مخصوصا بعد از این سالهای اخیر عملا حول این. و خود این پزشکیان هم که انتخاب شده بود و خب رژیم به هر حال قبول داشت، چون به هر حال در چارچوب نظام همیشه وفاداریش اعلام میکرد، یه انتقادایی هم میکرد در اون چارچوب نسبت به حوادث، ولی از چارچوب خط قرمز ها عبور نکرده بود در گذشته. به هر حال اووردنش متا نه اینکه کاندید اصلی و مورد نظرشونه، برای آرایش صحنه، به خاطر اینکه حکومت همونطور که سردار جوان خوب فرموله کرده صحبت‌های خود خامنه‌ای رو که راهبرد کلیشه، که ما باید به اصطلاح حماسه مشارکت به دنبال حماسه اون بطرقه بزرگ بیافرینیم و دشمنان در واقع باید ببینن که مردم میان و حامی رژیم هستند و اینها. و بعد سردار جوان میگه اصلا تولید قدرت، این انتخابات به دلایل که حالا بحثش نمی‌کنم از نظر اون چندین برابر اهمیت انتخابات تاکنونیه، انتخابات که در گذشته کلی هم طوفانی بوده، این هم که معاون سیاسی سپاهه و در روز مغزهای هم اتاق فکر خامنه ای که هم اینه، یعنی اینجور آدم ها هستن، از بیرباز هم اونجا بوده و کارکشته هست این مسائل. بعد بر مبنای اینها انتخابات نه فقط این اهمیت رو داره، بلکه باید تولید قدرت بشه، مشروعیت بشه. پس زمینه شده که رژیم در چشمنداز خودش در همین بازی یک ساله، نه طولانی، با بحران‌های خیلی شدیدی مواجهه. اون هم اشاره کرده همین سردار جوان، مسائل بین‌المللی خیلی حاد میشه، مسائل منطقه‌ای، درگیری‌هایی که داره پیش میاد و جهتی که انتخاب کرده مخصوصا به حزب الله اینا برسه، این در واقع یار و غار ایران و پیوندهای خیلی بیشتری دارن با بخش‌های دیگه‌ای که فلسطین هستن، مثل غزه و اینا، مثل حماس اینا. حکومت اسلامی یک پاش اینجاست و اسرائیل هم دکترین امنیتیش اینه که به هیچ وجه تمام اونجا رو میخواد تمام کنه، مسئله رو اینجا هم حل کنه، چون حتی این خطرناکتر از اون وره اون 7 اکتبر که اتفاق افتاد، به خاطر اینکه به هر حال تجهیزاتش، حمایتش، پیوندها، لوجستیکش خیلی قوی تره. به همین جهته که در چشمنداز مثلا بحران داره حاد میشه، به این سمت میره و در درون البته اسرائیل شکافایی هست، بحث ما این نیست الان، ولی میخوام بگم در چشمانداز مسئله فلسطین و مسئله مقاومت به قول اینها که مطرح میکنم محورهای مقاومت و مسئله لبنان و پای ایران بسیار مهمه. در زمینه های به اصطلاح بین المللی مسئله قطعنامه هایی که صادر میشه، معاشه معکوسی که دارن فعال میکنن و تهدید میکنن، چون بندهای غروب داره میرسه و اصلا دوره برجام تمام میشه، هم یه سال یه سال نیم هر کاری میخوام بکنم باید بکنم. دکترین هسته ای حکومت تهدید کرده به تغییر که بسیار تکان دهنده بوده برای جهان و بلوک های غرب اینا و دنبالش مثلا ارزیابی ها و تصمیماتی رو دارن اتخاذ میکنن. خود رژیم خوب میدونه وقت داره چی میکنه و پیامتاش چیه، و در داخل هم نارضایتی ها، شکاف های درون حکومت، از یک سو همین پاکیش ها و درگیری ها و رقابت هایی که هست بینشون، و مهمتر از اون خود جنبش تحریم و نارضایتی عمومی که در اون انتخابات قبلی که رکورد زد، مهر ابطال بر پیشانی رژیم زد. همه انتخابات ما قبلی 2-3 ماه گذشته، اون موقع 2 ماه بود، هنوز مرکبش هم خوش نشده بود، در تهران 7% در دور دوم که بسیار، البته همه جایی نیست، ولی خب تهران خیلی شاخصه و بعدم خیلی مثلا نمایان شد و نمایان هست رژیم چقدر پایگاهش بود و اصلا اعتماد به نفس درون خود رژیم هم متزلزل کرده و میکنه اینجور چیزها، چون رژیم مجبوره که این مسئله مثلا بنده بهش که این صندوق رو برقرار کنه، نمیتونه تعطیلش کنه از اول، حالا داستان خودش مفصله و مجبور از طریق این خودش به نمایش بذاره، و چون الان دیگه بازارش راکت هست
رکود خودشو و شکستگی خودشو به نمایش میذاره هر دفعه، و با توجه به اینکه فشارها سنگین و سنگین تر میشه و در چشمانداز یک سال بحران ها چشمانداز دیگه داره، از این ور این تنه هی نحیف میشه فلان میشه و بعدم خالص سازی. یعنی مسئله اصلی کلام در انتخابات مطرحه و باید بیشتر صحبت کنیم روش، در واقع مسئله کانونی همین بحران خالص سازی است. چون حکومت دو تا مثلا سیستم داشته، مثلا اینها رو مثلا درون افکنی بوده، یعنی میتونسته بازنمایی کنه جامعه رو از طریق جناحای خودش و کنترل کنه جامعه مستقیم شکل نگیره، ولی از طریق همه به وساطت اصلاح طلبان و گرایش های درونی خودش جناح اعتدالیون این کار رو سامان بده، که این در واقع به دلیل اینکه سیستم دچار بحران شده و سیستم بسته ای بوده با ولایت فقیه و فلان اقتدار اون که بیشتر شده اینا در تضاد قرار گرفته، اصلا دیگه منفجر کرد حاکمیت دوگانه و داستان ها و اینا، که رژیم دیگه نمیتونه تضادهای درونی رو خاطر که جامعه هم خیلی تضادش حاد شده در درون خودش هم کنه. به همین دلیل مکانیزم مقابل اینه که خالص سازی بود ابداع کرد، یعنی دم و بازدم رژیم دچار بحران شده، بیماری خود ایمنی، یعنی خودش مجبور شده با این خالص سازی هی خودش رو سبکتر و کم مثلا وزتر بکنه و با طوفانهایی که در چشمانداز تشدید میشه، چشمانداز خیلی نزدیک اینا، به همین دلیل رژیم بعد از مرگ مثلا خود رئیسی که سقوط کرد اینها، این برنامه به دلو افتاد، به حال فرصت داشت یک سال نارایش ها تنظیم کنه سازمان بده، ولی همه چی ریخت سریعتر و این شکل رو داشت. ولی این هم الان بر پلن تلاششونی که اول خودشون پیروز شدن اینا اجماع بکنن، جلیلی و قالیباف با نظرسنجی هایی که صورت میگیره آخرین ارزیابی ها رو بکنن، تو قولش هم نظرسنجی های مال خودشونه دیگه، جناح های مختلف در کنون نفوذ دارن ولی در مجموع چیزای مستقلی نیستن، هم اینا هستن ناره ارائه میدن. خب رژیم هم خودش نیاز داره به این مسئله، اگرم بخواد بکنه بعد اونا رو بگیره، بعد ببینه چی میخواد بکنه باشه. بر مبنای اینها اگر اینها با هم اجماع بکنن، خودشون فکر میکنن که بخشای از حکومت تندروها اون پادوشا که رأی قالیباف و رأی اون اگه تدیمی بشه در دور اول میتونیم کار رو تمام کنیم، ولی این تصور غلطه، به خاطر اینکه تمام روندها و جهتگیری ها نشون میده که آرای قالیباف اینا میریزه، اون ثابته تقریبا مال جلیلی، بخاطر این پایگاه های اصولگیره های اون تیپای خاص کمتر آسیب پذیرن، ولی از این ور میاد پایین و این بخش های خاکستری یا بینابه هرچی که میخواستن واسه قالیباف جذب کنن اینطوری نیست که جذب اینا بشه، رقیبی هم اونجا هست، چهارها رو رادیکالتر کرده، شکل بیشتری داده در مورد زنان، مثلا همین در مورد زنان بیانیه داده، در مورد خلق‌ها قومیت‌ها برنامه داده، در مورد خیلی از مسائل در واقع خواستار و در مورد برجام و غیره و اینا بعد مشاورین اونا رو برده که مثلا برجام حل کنن از این داستان، و همین دلیل در کل این جناح در حال در واقع تدافعی قرار گرفته، جناح اصولگرا. ولی اگر قاعده بازی رو به هم نزنن و دستکاری و آب قاطی نکنن، هیچ کدوم اینا نیستن، تضمین شده نیستن. ولی خب رژیم سابقه های بدی داره از این و رقابت های درونی افشا همدیگر میزنن، یعنی مشکل داره، ولی با وجود این به هر حال مسئله اصلش اینه که نقششون چی باشه. به نظر من در مجموع پذیرفتن که اگر مال خودشون نیاد طرف مقابل رو اینجوری انتخاب کردن که باشه، ولی همونطور که گفتم اشتباه اگر باشه اینه که اونها رو متحد کردن، خودشون پراکنده کردن در این آرایش ها دعواست، الان نتونستن به توافق برسن، خاطر اینکه پایه های اجتماعی با هم فرق داره، همین قالیباف و اون جناح اینا هر کدوم، ما خالص ترین بخش همون جلیلی هستن که اگر این بیاد با قالیباف پزشکی قالیباف بوده کنار، این بخش های خاکستری هم بیشتر میان این ور که الان هم شروع شده، چون همین مسیر هنوز انتخابات زیر 50ه، یعنی البته گزارش های اخیرا دوران همین امروز پخش میکنن که معلوم نیست که چقدر کاذبه، چقدر رقم سازیه، که احتمالا هست تاکتیک که آشوب بپا کنن بیارن مردم ندونن، دارن همه میان فضاهایی که از این یخ بودن در بیاد، ولی الان زیر 50% همچنان تحریم. ولی در درون این مسئله نکته جالب اینه که پزشکیان رشد کرده، یعنی از پایگاه های اونا در حال فروریزیه، فروپاشیه،
اینو نشون میده به طور نسبی ها فروپاش، میگم نه اینکه توی همشون، ولی ریزش هست، خیلی مهمه. به همین دلیل از کجا آورده؟ چون اونجا تحریم ها همچنان قوی هست و اصلاح طلبان هم کنشگران مرزی هستن که رژیم از طریق احضار اینا به صحنه بعد از مدتی رکود و کنار حاشیه ماندگی اینها رو انداخته به جون میمدن از تحریم و غیر تحریم و بعدم بقیه مسائل که میتونیم در بخش های دیگه صحبت کنیم که ممنونم. درود بر شما دکتر شالگونی عزیز. شما که هدف های حکومت اسلامی رو از این کارزار انتخابات حکومتی چه میبینید؟ چرا که از قبل هم در همون پیش گفتار گفتم که خیلی ها در واقع رسمن میگن این مسئله یک بیعت با رهبری است و در واقع تقویت انتخابات پر کردن خشاب نیروهای مسلحه فرمانده نیروی هوا وضعی سپاه میگه و دوست دارن هر کس به هر کس رأی میدن بدن اما بیان در انتخابات و تلاش ها پزشکیان با زبان کردی و آذری پیام میده، مسئله ملیت ها رو میگه، مسئله این که چرا نیستن، خیلی بقیه کاندیداها از مسئله تورم و دستمزدهای متناسب با تورم حرف میزنن و در مجموع اما همه در چارچوب منویات رهبری است، همه از رهبر مایه میگیرن، خصوصا خود پزشکیان که با محافظه‌کاری خیلی بسیار عجیب تری پیش میره، اما کارگزاراش و اون مشاورایی که در این مصاحبه ها و در این کارزار با او همراهن تا حدی به اصطلاح هم نوایی هایی هم حتی با جنبش زن زندگی آزادی و اینها میکنن برای جلب چیز، ولی از محدودیت های سیاسی این حرف میزنن و از خطراتی که در واقع در آینده برای جلوی چشمان رژیم هست با توجه به تغییراتی که توی خاورمیانه و جهان در حال بروزه. شما چه گونید؟ من سلام عرض میکنم به شما و رفیق طهی عزیز و شنوندگان و بینندگان عزیز تلویزیون برابری. من فکر میکنم که این انتخابات در شرایط بحرانی جامعه ایران در یعنی واقعیت اینه که یک دوره انقلابی خیزش بزرگی به اصطلاح اتفاق افتاده بعد از خیزش انقلابی ژینا، این ماجرا چیز کمی نیست، بعد اعتراضات بسیار گسترده مزدحوم بگیران که میبینید دیگه در وضعیت غیر قابل تحمل شده، یعنی رژیم بحرانی از لحاظ بین المللی هم در انزوای کامل، به اصطلاح اقتصاد ایران وارد به اصطلاح داره خفه میشه، اینا همه شما اگه در نظر بگیریم مثلا تورم به قول خودشون، حالا واقعیت البته خیلی بدتر از اینه، تورم به قول خودشون بالای 40% دیگه، حالا هیچ چیز شوخی نیست، در چنین شرایطی اتفاق میفته. به نظر من چند تا نکته رو من به عنوان چیز اول یک یادآوری بکنم. اولین مسئله عبارت از اینه که در جمهوری اسلامی انتخابات معنا ندار، یعنی واقعیت ماجرا اینه که نهاد رهبری استبداد به اصطلاح پوششیه، به اصطلاح استبدادیه که پوششی داره که انتخابات وظیفهش اینه که اونو بپوشونه، یعنی اصل قدرت در دست ولی فقیهه و هیچ کسی نمیتونه در مقابل اون نفس بکشه. این یه مسئله است که تصادفی نیست که حتی رئیس جمهورهایی که با حمایت رهبر به اصطلاح اومدن قدرت و اینها واقعا اصلا کنار گذاشته شدن دیگه. یک پدیده ای رو که در رابطه با رؤسای جمهوری این رژیم باید توجه بکنیم اینه که تقریبا همه رئیس جمهورها بعدا مطرود شدن به درجات مختلف. خب از بنی صدر رو اینها که بگذاریم، خود خامنه‌ای در اون دوره در اون لحظه شاید خامنه‌ای تنها رئیس جمهوریه که مطرود نشده، چون بعد از با مرگ خمینی و اینا با
اصلا به رهبری برگزیدندش. ولی رفسنجانی که این کار رو کرده بود میدونیم چه بر سرش اومد. بعد از رفسنجانی خاتمی مطرود است، بعد از خاتمی احمدی نژاد که اصلا آدم کاملا مورد اعتماد خامنه‌ای بود و اون آورده بود، قرار بود که حرفها و اصلا خط رهبر رو پیش ببره و اینا، میدونیم که حالا جزء ناراضی هاست دیگه. بعد از احمدی نژاد روحانی مثلا میبینیم که چقدر معترض هستش و چقدر اصلا در دوره ریاست جمهوریش هم چقدر شاخ به شاخ شد با خامنه ای و اینها. بعد از روحانی رئیسیه که اینا رؤسای جمهوری هست. این مرگش رو باید توضیح بدیم. به نظر من انتخابات کنونی در یه فضای خاصی اتفاق میفته، یعنی انتخابات معمولی نیست. بعد از مرگ خمینی و معذرت میخوام، بعد از مرگ رئیسی اتفاق میفته. این مرگ رو اگر ما بتونیم توضیح بدیم، یعنی آیا فقط مثلا یک اختلال تکنیکی بود که هلیکوپتر این بابا افتاد و اینا کشته شدند و اینها، آیا این تز رو میشه پذیرفت؟ این ممکنه همین طوری باشه، ولی درصد این که این طوری نباشه خیلی بالاست. احتمالات خیلی زیادی هست که چنین نیست. حتی میبینید که چه از اصولگراها چه از اصلاح طلبا بعضیا میگن که خوب شد که رئیسی رفت. مثلا معصومه ابتکار فقط نگفته، اون یکی ها هم که از اصولگراها بودند و گفتن چاره خوب شد که رئیسی رفت. یعنی به عبارت دیگر رئیسی معلومه که مطلوب رژیم نبوده. حالا چرا؟ با این که آدم اخص خامنه‌ای بوده دیگه، مثلا شاگردش بوده، درس خامنه‌ای چه مثلا مشتهد تلقی می شده، چه درس اجتهاد می داده و فلان و اینها. یکی از شاگردانش همین رئیسی بوده دیگه. رئیسی رو در واقع وقتی کنار میزنند و اینها نشون دهنده یک ماجراست. به نظر من انتخابات کنونی رو بسته به این که چه نظری داشته باشیم با مسئله مرگ رئیسی میشه تو به طور مختلف دید و اینها. فکر نمی کنم یه چیز طبیعیه. من نظرم اینه که یه چیز طبیعی نبود. البته اطلاعاتی که ما از پشت صحنه نداریم. مسئله ای که هستش اینجا اینه که ضمناً همون بحران وحشتناکی که وجود داره، از هر نظر رژیم در بحرانه، در داخل خود اصولگرایان معلومه که اختلافاتی وجود داره. اینها مجبور شدن که یک انتخاباتی رو علم بکنن که در اون ظاهراً نظرات مختلفی وجود داشته باشه، از جمله خط رهبر رو بعضی ها بیان به طور ضمنی و ولی به طور صریح به اصطلاح رد بکنند و اینا. این چطوری هستش؟ مثلا پور محمدی که یکی از روحانیون شناخته شده است، پرونده خیلی ننگینی هم داره دیگه، آشکارا میگه چا بایستی تحریم رو باید کنار بزنیم، نمیدونم کشور داره خفه میشه، اقتصاد داره نابود میشه. این آقای پزشکیان رو هم که آوردن، خب اون هم میگه چه بایستی تحریم ها رو به اصلاح کنار بزنیم، این کار رو بکنیم، اون کار رو بکنیم و روابطمون رو به اصلاح گسترش بدیم و اینا مسائل خیلی مهمی هستن دیگه که جستش. منتها در داخل خود اونها آشکارا بحران هستش. این در داخل من فکر نمی کنم که مثلا خامنه‌ای که اون خط اخص خودش رو پیش می برد و فلان خالص سازی و اینها، شاید در داخل خودشون با بحران بزرگی روبرو شده. این دفعه اصلاح طلبان رو که کاملا کنار گذاشته بودن، خودشون راه دادن که بیان در انتخابات کاندیدا بدن دیگه. کاندیداشون هم مسلمه بایستی آدمی باشه که آدمی رو قبول بکنن که
مطلوب رهبر باشه، یعنی قابل تحمل باشه برای رهبر. این یه مسئله دیگه. بعد مسئله که هستش اینه که جامعه آیا در این انتخابات این بازی ها رو میپذیره یا نه. قرائن نشون میده که تا اینجا که میبینیم، همونطور که رفیق تقیم اشاره کرد، احتمال زیاد زیر 50% شرکت، حتی به بالاترین ها هم باشه. حالا خودشون رقم های خیلی بزرگی رو هم ممکنه بگن و اینا، ولی حتی خودشون هم متوجه، مثلا یه دفعه اون جوانی، مثلا اون بزنا اون یدالله جوان اومد گفت که این درصد بزنا شرکت کننده در انتخابات در شأن نظام جمهوری اسلامی نیست، یعنی باید حتما شرکت رو بالا برن. اینا دریافتن که مردم کاملا روگردان شدن و این روگردانی واقعیه. به هیچ وجه نمیخوام مردم شرکت بکنن، پایینی ها شرکت نمی کنن، فقط هم به مثلا زنان و جوانان و ملیت های زیر ستم و اینها نیستن، بلکه یه عده ای از اونهایی که در انتخابات های مختلف شرکت میکردن، مثلا اصلاح طلبان رأی میدادن، حتی اصلاح طلبان هم به ورشکستگی کامل رسیدن، چون بخش برای مدتی حتی از دوره خاتمی اصلاح طلبی وسیله بود کاندیدا اصلاح طلب برای اعتراض به اعتراض ضمنی یا اعتراض صریح به اون چیزی که رهبر پیش می بود. حالا دیگه اون اعتراض ها مردم متوجه شدن که اصلا معنا نداره، در اینجا هیچ چیزی به جایی نمی رسه، رئیس جمهور هم هیچ اختیار نداره، بنابراین که رژیم در بنبست کامله. من فکر میکنم که ولی احتمال این که خامنه‌ای به این نتیجه رسیده باشه که بایستی سیاست خارجیشون رو تغییر بدن و یک مقدار تنش زدایی بکنن، نه کامل تنش زدایی بکنن، به نظر من مطرح هسته، چون اجازه دادن ادهی این سیاست قبلی رو آشکارا زیر سوال ببرن دیگه، در انتخاباتی که ممکنه مثلا رئیسیان حتی پیروز بشه و اومده یه دفعه این همه حرفها رو زده، همه اونها به باد هوا خواهد رفت. درسته که خامنه‌ای اونقدر ترسید که اومد در واقع تو دهنی زد به اونهایی که میخوان با آمریکا نزدیکی بکنند و این داستانها، ولی به نظر میرسه که حتی قبل از مرگ رئیسی اینها روابطی سعی میکردن یه نوعی تنش زدایی یا کاهش بدن تنش هاشون رو با آمریکا. عبداللهیان و اینها یادتونه که با آمریکا مذاکره کرده بود و اینها، و با کشورهای جنوب خلیج فارس اینها روابطی داشتن و اینها. اینها من فکر میکنم وضعیتشون طوریه که خفه میشن. یادمون باشه که اینها که مثلا در اون دنیای دو قطبی نگاه به شرق و خامنه‌ای با نبوغ مخصوص خودش در واقع کشف کرده بود و اینها، اون شرق اینو فروخت، هم چین هم روسیه رفتن گفتن هاست جزایر سگانه مال اون هاست، اون عرب هاست و فلان و اینا، امارات متحده فلان اینا. اینها چیزهای کمی نیستن که اینها در وضعیتی هستن که حتی اونهایی که میخوان از دامن اونها آویزون بشن اونها تحویلشون نمیگیرن. مثلا چین عربستان سعودی و امارات رو خیلی جدیتر میگیره تا اینکه جمهوری اسلامی رو، وانچه جمهوری اسلامی ایران کشوری قابل مقایسه نه با عربستان سعودی نه با امارات فلانه، منتها اینها میبینن که اینها این وضعیت به جایی نمیرسه دیگه. رویا در غرب هم که این طوریه که کاملا در واقع خفه میشه. یه مسئله ای هم که هسته که تغییر در سیاست بین المللی یک تغییراتی، حالا چقدر اون بحثه، ولی به نظر میرسه که یه شل کردن هایی ممکنه، یه تنش زدایی محدودی بخوام بکنن، ولی در داخل آیا میتونن عقب نشینی کنن در مقابل مردم؟ من به نظر تقریبا محاله. علتش اینه که در دوره انقلابی به سر میبریم، مردم برخواستن، در چنین شرایطی هر نوع عقب نشینی در مقابل مردم جسورتر میکنه توده های عظیم مردم رو و رژیم نمیتونه دیگه جلوشون وایسته. من فکر میکنم که در مقابل مردم وای میستن، در سیاست خارجی تغییراتی میدن. این انتخابات هم این
فضا رو تا حدودی انعکاس میده. رفیق روز، شما از در واقع نرمش تاکتیکی خامنه ای در برگزاری انتخابات به اصطلاح رقابتی صحبت کردیم و تا حد زیادی از همین خب رئیس ها آمارگیری هایی که جز تبلیغات سیاست تبلیغاتی حکومتی برای جلب بیشتر مردم و یک گشایش مهندسی شده صحبت کردیم و اینا، در واقع آیا روزنه ای هست برای تغییراتی که حداقل در واقع موقعیت حکومت رو بعد از این بحران‌های بزرگ خصوصا خیزش انقلابی 1401 در واقع تثبیت کنه با توجه به چیدمان‌های بین‌المللی موقعیتی که داره؟ چون ما می‌بینیم که کانادا هرچند شالگونی میگه که یک سری احتمالاً نرمش‌هایی هست خصوصا مثلا با استرداد نوری یا استرداد اون یکی تروریست در بلژیک، اینها یه خبرهایی هست، اما خب مسئله با این چیزهای اتمی تا حد زیادی خودش خیلی تغییرات ایجاد میکنه و در مجموع میشه گفت که فضای بین‌المللی فضای راحتی برای حکومت اسلامی نخواهد بود اگر مثلا جنگ لبنان هم در واقع در بگیره و اینها، با توجه به سیاست جدی دولت اسرائیل برای کشوندن حکومت اسلامی به این جنگ. چگونه میبینین این چه خواهد شد؟ فردا چه خواهد شد؟ و نتایج؟ ببینید این مسئله خب چشمنداز رو صحبت کردیم، واقعا ترامپ هم هست اضافه میشه احتمالا و بعد یعنی حکومت اگر بستگی داره که در اون بسیار انتخابات چه بگذره ازش چی در بیاد، چون فعلا تلاش میکنن که اون بخش های تندرو که حاکمن خودشون حاکم بشن و اینها الان زیاد به اصطلاح با تنش صدایی تمام این مناظرات هم نشون میده، هیچ میانه‌ای ندارن، بلکه معتقدن که باید همه چی خونسا بشه، تحریم ها دور زده بشه، فشارهای بین المللی، مثلا به محض اینکه توی ستادهای پزشکیان مسئله همین رابطه با قدرت ها تحریم از بین بره، تحریم بین المللی اینا به اصطلاح خونسا بشه و برجام مثلا زنده بشه یا شکلهای هرچی که مثلا اشکال دیگه، ولی منظور اینه گشایش ایجاد بشه. بلافاصله خامنه‌ای اومد تو صحنه، اومد گفتش که یعنی اصلا اینو مداخله در انتخابات دیگه، دو روز قبل با اون لحن میاد سرزنش آمیز و به اصطلاح تند مطرح میکنه که لبخند با آمریکا فلان اینا، اونها به اصطلاح گزینش ها فلان اینا، هشدار داده به حتی پزشکیان به طور ضمنی که اینجور آدم ها رو نباید گزین کنی و اینا، اصلا مردم هم اینطور رهنمود میدن به اون رای دهنده ها کسان رو انتخاب کنی. این سردار قهانی هم مثلا همین امروز اومده همین حرف رو زده که دشمن و فلان اینا، یعنی و ترور هم میبینیم که تو خارج داره میکنه حکومت، همین جدیدن مثلا هم هلند دوباره، قبلش هم اتفاق افتاد، یعنی هیچ علامتی از اصلا نمیشه چشم انداز، مخصوصا منطقه اونطوری اسرائیل و درگیری هست، دکتر و این هسته ای هست و ماجرا هستن در یه سمت دیگه. به همین دلیلی که ستاد پزشکیان جوری شورش بود از یه جنبه، یعنی غیرعادی هم بود، مثلا کیهان اومد گفتش که اهالی فتنه همه اونجا جمع شدن و دوباره اینا یادشون، شخص خودش بد نیست، یعنی مثلا نمیخواست دیگه خودشو بزنه، حتی زمینی هم در واقع تخته میکرد پزشکیان هم. و همه الان میپذیرن که یه بخشایی که شورای نگهبان احتمالا گاف داده مثلا اون جناهای تندرو اینا اینجور آرایش چیده، ولی به هر حال از شما ظریف بگیر از روحانی بگیر، تمام اینا آدم های کوچیکی نیستن، اینا گذشته نظام اینا شکل دادن، از معمارش بودن، کارکشته بودن، همه اینها یک دوتا هم نیستن، تماما از مثلا محسن هاشمی اون یکی همه یک نوع شورشی و تماما هم سیاست های موجود و زیر نقد قرار دادن، یعنی جبهه تشکیل داده علیه نفی وضعیت موجود. این البته اثبات توش نیست، توشون به محض اینکه بیان مثلا به فرض قدرت برنامه اینا ندارن، شکاف های خیلی زیادی هست، ماجراهای این تیپی هست، یعنی اینطوری نیست، ولی در نفی سیستم سیاست های موجود
یک دست هم خامنه‌ای هم اونجاست. مثلا همین روغنی، مثلا یکی از آدمای بود اقتصاددان روغنی زنجانی، مثلا می‌بینی که اخیراً مطرح کرده که قبلا چیز جدیدی نیست، ولی خب از زبان اونا که با خود خامنه‌ای صحبت کرده بوده، مستقیم نامه نوشته بوده و مستقیم صحبت هم کرده بوده زبانش، او گفته تا من زنده‌ام نمی‌ذارم رابطه مثلا با غرب و آمریکا. دشمن کلید واژه خامنه‌ای، یعنی ایدئولوژیش و فکرش و هر چی که می‌خوام بگم سیاست بر مبنای این چیده. الانم نرمش من تاکتیکی استفاده کردم. تاکتیکی به این معناست که مثلا راه‌های استراتژیک به بنبست رسیده، یعنی نه بازنمایی واقعی میتونه بکنه، بازگشت اصلاح طلبا کومیکه واقعا، یعنی به صورت مثلا یه چیز بادکنک حباب سیاسی، همونطور که سلطنت طلبا و خارج بعد از این خیزش اون حباب، اینا هم یه حباب داخلی بودن، اونجا اون ماجراها عوض شد، منتقل شد به داخل اینا تحت شرایطی، یعنی هیچ چیزی که مثلا پشتوانه قوی داشته باشه اینا از اصلاحات دوم خلال وجود نداره. ولی خب بله، تاریخ به همین شکل وقتی میخواد کمدی بشه تکرار بشه اینطوری میشه، اینطوری در میاد. از اون ور خالص سازی، این گفتم این شاه بیت بحران اینه، یعنی دو تا مؤلفه داره. ما با این فقط میتونیم وضعیت رو به نظر من جوهرش و نبض قضیه رو بگیریم حل کنیم. یکی مسئله بحران خالص سازی است که به دیواره های خودش خورده، یعنی در مقابل افزایش طوفان ها خودزنی تنه رو هی تراشیدن به جاهایی رسیده که نمیتونه زیر این فشارها تحمل کنه. یکی هم دو مثلا لبه قیچیه، تحریم گسترده که دیدیم تا کجاها اومده دیواره هاش. اینها هستن که به قول سردار جوانی ما باید تولید قدرت بکنیم. البته تولید قدرت نمیشه به خاطر اینکه حکومت اصلا در کل در بحران باز تولید داره، یعنی هی وزن کم بوده تمام عرصه‌ها، ایدئولوژی، اقتصادی، سیاسی، فرهنگی، غیره و غیره، پایه‌های اجتماعیش ریزش، همه جهت نسل‌ها نمیتونه نسل مناسبی رو در این دوره انتقالی پسا خامنه‌ای برگزین کنه بیاره اونجا که محکم باشه زیر پاشو. اینا با هم دعوا دارن، نیومده افتادن به جان هم، همین پاجوشا و غیره، یعنی هیچ چیز سر جاش نیست. پس بنابراین حکومت در یک چنین وضعیتی هست. ما با این دوتا اهرم میتونیم مسئله رو بسیار در نظر بگیریم. مسئله دیگه اینه که ما بسیار تاکتیک هایی که داریم، رژیم خب با این پلنا بازی میکنه. به نظر من جنبش هم در واقع اگر اون از روزنه گشایی از بالا میکنه، جنبش هم روزنه گشایی از پایین، چون جنبش وجود داشته ادامه داره، منتها خب زیر فشار هست، سرکوب شده اینها، ولی از بین نرفته. واقعیت اینه که ما الان با یک وضعیت فضای بین خیزشی مواجهیم، فضاهای بین خیزشی که از نوبتی شروع شده، خب موجهای بلند سرکوب شده ولی از بین نرفته، بعد موجهای بلندتری در حرکت بعدی ایجاد شده با یه فواصلی خیزش بوده، بعد مسائلی. ببین همه اینها فضایی که ما توش هستیم، همین تاکتیک‌ها و رویکردها رو بعد مثلا با روح همین فضای بین خیزشی، نیروهای رادیکال، مثلا نیروهایی که به خواهان واقعا دموکراسی هم عدالت اجتماعی هستن و مسائل واقعی، حتی بحران‌های خارجی، تحریم ها، همین رو میخوان حل بکنن، همه اینا باید بتونن مثلا با این ریتم در نظر بگیرن تاکتیکا رو. خب رژیم میخواد آشوب ایجاد کنه در این تحریم ها، هدف اصلیش این بوده. پلن در واقع آی جنبش، یعنی روزنه گشایی از پایین، اول که این تحریم رو که رژیم هجوم آورده و با احضار همین کنشگران مرزی، مخصوصا با مارک خامنه‌ای، چی خاتمی که انگ اونم خورده و فلان، اینا در واقع یه برندیه تو اصلاح طلبا برای خودش بوده، حالا هرچی هست اینا، اون هم خورده اینا، که با اینا بتونه به اصطلاح یک حدی کنه. اصلا نگران بودن که 20% اینا شرکت کنن، حکومت دیگه تو دوام بیاره با اونها، همین بکنه 40% 45% کلاهشو میندازه هوا، یعنی مسیر رو یه مقدار برگردونه. هدف اینه که به اون سمت سقوط آزاد داشت میکرد نکنه بره این ور. ولی اهرام در واقع تحریم یک کنشگری است که بسیار مهمه، نزدیکترین کنشی است در این حوزه، چون کل سیستم رو مثلا علیهش هست، در برابر این جناح یا اون جناح نیست که مثلا بخواد در اون چارچوب ها بازی کنه. مسیر عبور از سیستم نظام در حوزه های انتخاباتی که به هر حال جامعه ما از بعد از انقلاب حکومت با تواف با
انتخابات سر کار ولی نمیتونست از بین بره. مردم با صندوق ها بودند و حالا چه تحریم چه شرکت چه غیره و اینا، یعنی این جزء پدیده شده، چون قبل از انقلاب اسلامی اصلا مسائل مطرح نبود. همون انقلابی که اومدن حاکم شدن مجبور شدن در فضای خیزش انقلابی اینو بهش تن بدن، مجبورش تحمیل شده بشون، ولی در این حال اینو بی محتوا کردن، نه که اصلش رو بتونن انکار کنن. حتی خود مصباحی هستی اینا میگن باشه ولی باید شما رأی بدیم به اون چی که ما میگیم تعیین میکنیم برای شما، یا هم بیعت بودا بیعت هم خیلی ارتجایی. بعد این مسئله هست، یعنی کارش نمیشه کرد. پس ما با یک وضعیتی مواجه هستیم که پلن آ در همشکستن این ضد تحریمه با کمک کنشگران مرزی که اینا رو انداخته به جان اینا و میبینی که میگن رأی نمیدونم ندادن به معنی رأی دادن به وضع موجوده. این شاه به طرفش شده در حال که رأی وضع موجود شما ایجاد کردید و از قضا این عقب نشینی تاکتیکی رو تحریم به وجود آورده. خودشون میگن، سردار جوان میگه، خامنه‌ای میگه ما باید مشارکت باید مشروعیت کسب کنیم، نمیتونیم دوام بیاریم، یعنی به طور ضمنی معنیش نه. پس بنابراین اونها عقب نشینی نمیکردن، الان تاکتیکی کاملا صرفا به خاطر اینکه مردم مثلا این اهرم، این اهرم فقط تنها هم نیست، در کنار اهرم خیزش های اعتصابات اعتراضات رو گسترش میدن و خیزش های خیابانی میشن به هم پیوند بخورن، یک مثلث رو تشکیل میدن. پلن پس آینه، پلن بینه که پزشکیان بیاد، حالا کوتاه میگم چون فرصت نیست، اگه فرصت شد میگم ولی تکمیل بشه این تصویر من حداقل، که پلن بینه که بینابینی ها خاکستری ها برن تو انتخابات رژیم شرکت کنن، بیشتر از اینم نمیشه. و بعد اینها باعث میشه که پزشکیان اینا بیان رو کار، این صحنه سیاسی عوض میشه. به نظر من فرصت های هست، تهدید های هست، ولی فرصت های هم هست. شکاف ها خالص سازی به اون شکل نیست، به یه جور دیگه اتفاق میفته و این تضاد ها آرایش در اون رژیم که اون سمت رو گرفته بود اون سوس میشه و جامعه میتونه نفس هم بکشه از این فرصت ها استفاده کنه. هر کدوم از اینها در واقع پلن آ به صورت مسیر گشایش آینده رو تضمین تر میکنه، چون همون حرکت رژیم هم نمیتونه اخلال ایجاد کنه. ولی این هم به وجود بیاد و بعد صحنه واقعی و تضادها رو بدونیم که رژیم در یه چه وضعیتی تن داده و این شکاف ها میتونن در جنبش دانشجویی، در جنبش زنان، در جنبش های مثل کارگران، همه اینا معلمان که سرکوب شدن پادگان درست کردن، خلل ایجاد کنه و جنبش میتونه از درون اینها با مسیری که داره همون فضای بین خیزشی راه های خودش رو باز کنه بیاد جلو. رفیق شارگون شما چگونه میبینید خود در واقع این جنبش اجتماعی که باید علیه این انتخابات و علیه این نمایش بلند شده، جنبشی که شما به روشنی گفتید مسئله جنبش ها خیزش انقلابی جنایی زن زندگی آزادی جنبش 96-98 کاملا از دستگاه حکومتی جناها جدا شد و الان تلاشی که به اصطلاح اردوی پزشکیان و اصلاح طلبان میکنن، میخوان خصوصا دو خلق کرد و بلوچ و بلوچ رو وارد کنن با توجه به خواست هایی که دارن بطرح میکنن، محروم ترین ها هستن از این اهرم هم تا حد زیادی برای گرم کردن در جایی که در واقع سرترین نقطه است میخوان استفاده کنن، این شکاف ایجاد کردن در جنبشی که انقلاب زن زندگی آزادی رو آفرید. این رو چگونه است؟ این چگونه این در واقع جنبش پیش خواهد رفت یا باید بره و از فرصت ها و محدودیت ها استفاده بده؟ من فکر میکنم که رژیم قطعا شکست میخوره، چون وضعیتی که هستش این که مردم چه به دست میارن بعد چه میشه و اینها، آیا به یه جایی میرسه که مردم رژیم رو میندازن یا فروپاشی، اینا بحثایی هستن که آدم غیبگویی نمیتونه بکنه و اینا. ولی اون چیزی که مشهوده اینه که اولا این حرکت توده‌ای که علیه جمهوری اسلامی شکل گرفته تصادفی نیست. جمهوری اسلامی به ورشکستگی کامل رسیده، از نظر اقتصادی اینطوریه، حالا درآمد نفت و اینا نبود اصلا اینا بعضشون بسیار بسیار خرابتر میشد دیگه، اصلا نمیتونستن خودشون رو نگه دارند و اینا. اقتصاد کشوری که واقعا امکانات طبیعی و انسانی
واقعا بی همتایی داره در منطقه بزرگ، حتی خاورمیانه بزرگ به این روز افتاده. بنابراین که ویرانگری تمامی چه جمهوری اسلامی به بار آورده در ایران ما، مردم رو برانگیخته از هر نظر. تنها این نیست که مثلا زنها و جوانان، به هر حال جامعه امروزی علیه یک حکومت عهد بوقی برگرفته شده از ارزش‌های جامعه شترچرانی و اینها میخواد به اصلاح بر ایران تعمیر کنه، این اصلا شورش خیلی جدیه. علاوه این مسئله طبقاتی واقعا حاد شده. یعنی در ایران ما هیچ وقت بعد از کودتای 28 مرداد 32 سازمانیابی از پایین، تشکل سازی از پایین اینقدر وسیع نبوده. منظورم این نیست که تشکل های به اصطلاح رسمی و قانونی وجود داره، تشکل هایی هستن که ژلاتینی هستن. ما در عصر ارتباطات زندگی میکنیم، مردم همه با هم دیگه ارتباط برقرار میکنن. نارضایی از رژیم جمهوری اسلامی مردم رو متحد میکنه، چه اون رویارویی که رویارویی فرهنگی، یعنی فرهنگی و اجتماعی یک جامعه امروزی قرن 21 در مقابل یک رژیم به اصطلاح خودشون با بازگشت به زمان پیغمبر اسلام و فلان. خب اون ارزش ها هر چه نظری داشته باشیم درباره اون ارزش ها در دوره خودشون، امروز اصلا قابل تصور نیست اونا اجرا بشه. یعنی برگردوندن جامعه امروزی به یک دوران عجیب و غریبی که هزار سال قبل مثلا شاید قابل تحمل بوده. این یه طرف قضیه است. طرف دیگری که تخریب بسیار بسیار حادی رو میکنه جمهوری اسلامی، نابرابری های وحشتناکی ایجاد کرده. نابرابری در جامعه ایران امروز یکی از بالاترین ها، نابرابری اجتماعی و طبقاتی حقوقی از هر نظر که بگید، سیستم آپارتاید تو در توی رو ایجاد کردن که اصلا نمیتونن جمع‌آوری کنن. دو اینا از زنا بگیر که نیمی از جمعیت نصف آدم تلقی میشن. فکرشو بخواید، همین که ملیت ها رو شما اشاره کردید، ملیت هایی که در ایران چند ملیتی، یکی از زیبایی های کشور ما اینه که رنگین کمانی از قومیت ها و فرهنگ های متنوع که اصلا ما را میتونه با منطقه بزرگ خاورمیانه واقعا متصل بکنه. ولی همه اینها سرکوب میشن. ملیت ها مخصوصا ملیت هایی که غالبا سنی هست جمعیتشون فلان، و مثلا بلوچ ها و کرد ها میبینید در حال شورش هستن، چطوری میتونن اینا رو عقب نشینی بکنن در مقابل اینها؟ یعنی باید امتیاز بدن. تا به حال که چهل و نزدیک نیم قرن گذشته یک دونه وزیر از سنی ها نداشته این با. چنین کاری رو میتونن حالا بکنن دو اینها؟ به نظرم بعیده چه چیزهایی. در مقابل نسل جوان جامعه ایران میتونن عقب نشینی بکن به نظر من ناممکن هستش. بنابراین در وضعیت کنونی به نظر من جمهوری اسلامی راهی نداره، فقط تلاش میکنه که خودش رو به اصطلاح نگه داره. و این هم واقعا از نظر بین المللی اون سیاست به اصطلاح ضد آمریکایی که خودشون میگفتن ضد استکبار ستیزی کردن، اینها هم واقعا به تهدید خورده، یعنی رسوا شده. حتی مثلا مخالفت با آمریکا به این صورت در اومده که گروه های به اصطلاح مسلح بچگانه ای رو درست بکنند و اینها را به عنوان نفوذ استراتژیک خودشون در منطقه قلمداد بکنند و اینا. با آنچه جمهوری اسلامی ایرانی با این امکانات و اینها مسلمه که نفوذ پیرامونیش در منطقه به مراتب همیشه بزرگتر از این بوده. در دوره مثلا پهلوی، در من یکی از اونهای بودم که همیشه مخالف محمد رضا شاه پهلوی بودم. منتها در دوره
محمد رضا شاه پهلوی نفوذ ایران در منطقه، نه اینکه مثلا آمریکا رابطهشون فلان چه بوده چه نبوده، اونا خیلی روشنه نفوذ داشت اصلا، ایران در منطقه نفوذ داشت، ولی حالا چه وضعیتی داره؟ حتی در بین کشورهایی که غالبشون شیعه هستن، اکثریت جمعیتشون، عراق رو در نظر بگیرید، جمهوری اسلامی واقعا اصلا باج میده به دولت عراق، به عراقی ها باج مجبوره بده. دقت بکنید اینا مسائل کمی نیستن. من فکر میکنم که در وضعیتی هستن که هیچ راهی ندارن، منطقه جمعیت ایران هم بعید عدم میشینی بکنه. همه شرایط قرائن نشون میده که از دوره اصلاح طلبی گذشته، هر نوع امکان این که مردم خوشبین باشن که او یا اینها خواهند اومد مثلا اصلاحاتی خواهند کرد، به تجربه معلوم شده که این کاری نمیشه. اون حرفی که شعاری که مطرح شد از سال 96 و 98 و اینها که اصلاح طلب اصولگرا دیگر تمام ماجرا، واقعا اون یه شعار برخواسته از پایین بود. چنین چیزی امکان نداره اتفاق بیفته. و به نظر من خامنه ای حتی از داخل خود سیستم با بحران بزرگی روبرو است. تصادفا در حال حاضر این مسئله رو که در داخل خود اصولگرایان بحران وجود داره اینو نشون میده. مثلا دقت بکنید که با هر منطقی که حرکت بکنید، اون چیزی که جلیلی مطرح میکنه تا با آدم این هدایت میکرد، آیا قابل دوامه که مثلا همه آمریکا رو ال میکنیم، نمیدونم عربستان سعودی رو بل میکنیم؟ مگه ممکنه چه این چیزهایی؟ در وضعیت بسیار ضعیف و شکننده هستید شما، طوریه که حتی از داخل اصولگرایان علیه شورش شده دیگه. خود این بحران انتخابات و حتی برکنار شدن رئیسی و اینها نشون دهنده این بحرانه که در داخل خود اصولگرایان. و من فکر میکنم که راهی وجود نداره، کاری نمیتونن انجام بدن، منتها اینکه آیا با یک سوت زدن مثلا مردم پیروز خواهند شد، نه. ولی سازمان یابی بسیار گسترده است، نارضایی بسیار گسترده است، از نظر فرهنگی رژیم برشکسته است، از نظر اقتصادی رژیم برشکسته است. من فکر نمی کنم که بتونن کاری انجام بدن و اصلاحات هم ناممکنه، چون یک کمی عقب نشینی بکنن خیلی چیزها برباد خواهد رفت. هرچند که ایرانی ها یاد گرفتن که انقلاب های آنچنانی نکنن، از پایین لانه درست کنن برای خودشون، سازمان یابی بکنن. توجه داشته باشید که خیزش های انقلابی ایران امروز مختصاتی داره که با خیزش های سال 57 اون دوره قابل مقایسه نیست. یه تغییرات خیلی اساسی هم در فرم و هم در محتوا پیدا کرده. ممنونم رفیق روز به. اگر در چند دو سه دقیقه جنبندی بدین. بله درست. ممنون میشم. کوتاه سعی میکنم. من سه تا نکته رو در این جنبندی میخوام بهش تاکید کنم. یکی اینه که ببینید این که میان همین مثلا کاندیدها مثلا همین پزشکی اینا این شعارها رو میدن، مثلا در مورد خلقها، مردم، در مورد زنان، حجاب، مسائل، اینا دستاورده. یعنی اینها خودشون مجبورن با بازی دیگه وارد صحنه بشن. درست شمشیر دودمه، خواهن سوار موج بشن، ولی باید بدون در حال تدافعن و دارن خود جنبش میبینن که چی هست، به چه سمتی میره، نسخه بدلی از اون میخوام بدن. این یک. پس بنابراین ما باید بدونیم که چجوری به اصطلاح شکل میدیم. دومین مسئله اینه که در یک جنگ مبارزه جبهه مقاومت وجود داره و دشمن. مناسبات، توازن قوا اینه که چقدر تو صف خودت گسترش میده و چقدر دشمن تجزیه میشه و تضادها شاد میشه. الان رژیم که خالص سازی رو مجبور شده بذاره کنار، یک کسایی رو وارد صحنه کنه، حالا تاکتیکی غیر تاکتیکی، اون نیتشه. اینطوری ما با نیتون حرکت کنیم، توازن قوای زمینی تعیین میکنه. و همین دلیل میگیم تبدیل به فرصت میکنیم روزنه از پایین، نمیذاریم تاکتیک تبدیل بشه استراتژی میکنیم. مثلا میگم این تضادها و اینا مسئله جنگه. مسئله سوم هویت. ببین اینا با مسئله بسیار مهمی این از این جهت، و
مثلا شعار الان کاندیدای دیگر الان کاری ندارم فرصت نیست، ولی پزشکان برای ایرانه، یعنی پسوند اسلامی اسلام که اصلا هویت اینه، 44 سال پنجیل بعد کوبیدن یک لحظه نمیده مرگشونه، مجبورن با این شعار بیان رو صحنه، اصلا پسوند اسلامی رو که حتی اصلاح طلبان داشتن گذاشتن کنار. این یه دومی مسئله اینه که دقیقا اینجا هویت اسلامی یعنی از بین رفته، یه هویتی میخوان شکل بدن، هویت باز نسخه بدلی ها، میخوان هویت ایرانی رو شکل بدن عملا، یعنی گرایش های درون تضادها رو میگن که ما باید بدونیم، ولی هویت ایران متکثر چند ملیتی اینجا خب اینا میشه ناسیونالیست، یک دست بقیه رو میکوبن، گرایش های مختلف رو ائتلاف کنن توشون. باید بدونیم که الان در این آستانه به اصطلاح مسائل کلان یا مطرحه، برش بدیم که این هویتی که ما برای ایران میگیم به نظرم هویت خیزش، هویت متکثر بوده، اینا مختبس از اون مالینا منتها بدلی کاملا، و این نشون میده که خیزش چقدر مهمه، مهرش رو میزنیم، حتی دشمن مجبوره به صورت جعلی ازش استفاده کنه. ممنون و سپاس از هر دو شما عزیزان و شما بینندگان عزیزی که سیاست بازگشت مردگان رو با تحریم گستردتون ناممکن میکنید و جنبش زن زندگی آزادی رو که برای انسانیت، برابری، آزادی، رفاه، مدنیت و همه چیزهای خوبی که به سادگی زندگیست رو سازمان میدید و پیش میبرید. امیدوارم فردا و روز این نمایش یک انزوای باشکوه حکومت اسلامی رو مردم ما در خانه هاشون جشن بگیرن. شاد و سلامت و پیروز باشید.